درود به شما عزیزان، کیانا زاکری هستم. به سیدی کالج خوش اومدید. امروز میخوام این بنگل رو برای شما طراحی کنم. همونطور که دارید مشاهده میکنید این بنگل این قسمت های وسط کارش بعد از ساخت اجرا میشه و این قسمت ها رو ما موقع 3D کردن انجام نمیدیم و حالت قله و دره داره. برای شروع کار توی آموزش قبلی که راجع به بنگل بود هم راجع به سایز های بنگل به شما توضیح دادم که از 57, 59, 61, 63 و همینطور میره بالاتر. برای سایز های بنگل ما میتونیم استفاده کنیم. من یک سیرکل میارم از نمای فرانت و به اندازه 61 روی دایامیتر هم باشه به اندازه 61 و اینتر رو برای کارم میزن. خب الان کاری که باید انجام بدم چند تا آفست ازش بگیرم که جلوتر بریم شما متوجه میشید که این آفست ها به چه دلیلی دارن انجام میشه. یک آفست میگیرم به اندازه 17 رنگش رو عوض میکنم. دوباره یک آفست دیگه از این 17 میگیرم به اندازه 1 و 16 به این صورت. این قسمت کار من حالتی دیواره کار من میشه و این قسمت هم که راجبش بهتون حتما توضیح میدم. خب قبل از اینکه بریم کار رو شروع کنیم ابتدا من میام این ستا رو ریوالو میزنم به اندازه 16 تا و این ستا رو با هم دیگه میگیرم و قسمت سیم کربن رو میارم به سمت پایین و کواد کارم که مزاحمم نشه بیارمش به سمت پایین و اینتر رو میزنم. کنترل پوینتس های این قسمت قرمز رنگ رو من روشن میکنم و به این صورت پوینتس ها رو یکی در میون انتخاب میکنم. یک بار دیگه ریوالو میزنم چون که سیم براش انتخاب کردم ریوالوش به هم خورد. دوباره پوینتس هاش رو روشن میکنم. الان اوکیه، درسته. به این صورت یکی در میون پوینتس هاش رو من انتخاب میکنم. میام توی نمای تاپ و با گامبال یک کم جهت بهش میدم به این صورت و دوباره میام توی نمای رایت کل کنترل پوینتس ها رو انتخاب میکنم به این صورت و اسکیلش میکنم به هر مقداری که خودتون دوست داشته باشید. من این مقدار اسکیل رو براش در نظر میگیرم. میتونم حتی این مقدار رو بیشتر هم بکنم به این صورت. دوباره از این و میام الان دوباره این رو الاین میکنم و قسمت F4 کار قرارش میدم. دوباره این کرب سبز رنگم رو من میگیرم یه ریوالو براش میزنم و پوینتس هاش رو روشن میکنم. به همون ترتیب میام پوینتس هاش رو یکی در میون انتخاب میکنم و دوباره توی نمای تاپ جهت بهش میدم و دوباره میام توی نمای رایت و کل کنترل پوینتس ها رو انتخاب میکنم. این دفعه دوباره اسکیلش میکنم ولی کمتر از مقدار قبلی. خب این رو هم الاین میکنم به نقطه F4 هم قرارش میدم. خب حالا این قسمت رو میارم پایین که دره اینجوری لب به لب کار قرار بگیره. هم میتونیم اینجوری قرار بدیم کار رو، هم میتونیم بیاریمش پایین تر و این فاصله رو براش قائل بشیم. بستگی به سلیقه خودتون داره. من میخوام یه خورده به اینجا فاصله بدم به این صورت کارم انجام شه و دوباره هم یه کپی ازش میزنم. این مقدار فاصله رو هم برای اینجا در نظر میگیرم. یه خورده میارمش پایین تر
به این صورت کار رو انجام. خب الان ما دوباره باید بیایم از این دوتا کرو سبز رنگ یک آفست بگیریم به سمت داخل که این ارتفاع رو برای ما انجام بدن. یک آفست از این دوتا من میگیرم به اندازه 7 که این دیواره رو برام ایجادش کنم. به این صورت رنگش رو عوض میکنم و حالا برای این قسمت هم یک آفست میزنم به این صورت و این قسمت رو هم رنگش رو عوض میکنم. به این کرو سبز رنگمون الان نیازی نداریم، پس من آف میکنم کارم. حالا میخوام برم با استفاده از دستور لافت کرو هم رو انتخاب کنم و لافت بزنم براشون. ببینید چه لافت مرتب و تمیزی برامون ایجاد میکنه. دوباره دستور لافت به این صورت کرو ها رو انتخاب میکنیم، اوکی رو میزنیم. دوباره دستور لافت برای دیواره به این صورت. میتونید دیواره کارتون رو بیشتر در نظر بگیرید، میتونید هم کمتر در نظر بگیرید، ولی دیگه کمتر از 0.5 در نظر نگیرید، چون که قسمت من شو میکنم تصویرم رو میبینید اینجای کار توری شده، پس دیگه دیوارش هم خیلی نباید نازک باشه. دوباره یک لافت برای این قسمت به این صورت. ببینید چه لافت مرتب و تمیزی به من داد. خب از اینجا حالا میخوام یه داپلیکیت بگیرم از این فیسم. این پلیس توی یک لیر دیگه قرارش میدم به این صورت. میتونید ضخامت کارتون رو بیشتر کنید، میتونید کمتر کنید، سلیقه‌ای. اگه فاصله این قسمت رو بیشتر کنید عرض کارتون بیشتر میشه. اگر این قله ها رو بیاید اسکیلش رو بیشتر کنید باز هم عرض کارتون بیشتر میشه. خب من این فیس ها رو انتخاب میکنم، همه رو توی یک لیر دیگه قرارش میدم، مثلا توی این لیر خاموش میکنم به این صورت. کلی کرپام رو انتخاب میکنم و دوباره اینا رو میارم رنگش رو نارنجی میکنم و سلکتشون میکنم، با هم دیگه جوینشون میکنم. اگر کارمون رو درست انجام داده باشیم وقتی سلکت میکنیم کار رو تو این قسمت تایپش رو باید کلوز پالی سرفیس بنویسه. اگر اوپن بود بدونید کارتون ایراد داره. خب الان میخوایم بریم سراغ قسمت فیوژن کار. خب من این کرو رو میارم، این قسمت نارنجی رو الان هاید میکنم، یه آفست کروان سرفیس میزنم، کروم رو انتخاب میکنم به اندازه 1، دوباره یه آفست دیگه از این قسمت هم به اندازه 1 چک میکنیم ببینیم آفستمون درست انجام شده. بله. حالا اسپلیت میزنم، این قسمت رو انتخاب میکنم با این کرفا و این تر رو میزنم. به این دیواره ها نیازی ندارم. ببینید من وقتی ضخامت دیواره رو در نظر گرفتم حدود 7 بود، پس ما باید نصف کار رو، نصف 7 یعنی 35 رو ببریم به سمت داخل که وقتی توری میکنیم و به ضخامت میدیم حالتی لب به لب کار قرار بگیره. خب پس یک آفست میدم، این سرفیسم رو سالیدش هم روی 9 باشه، حدود 35 3 هم میشه، ولی 35 دیگه دقیق نصف اون کار میشه. اینتر رو میزنم، این قسمت رو نمیخوام، این قسمت سبز رنگ رو من الان لازمش دارم و کارش دارم. خب الان دیگه میخوایم بریم سراغ قسمت فیوژن کارم. الان من دیگه به این قسمت خاکستری رنگ نیازی ندارم ولی نگهش میدارم و این کرو ها رو هم دیگه نیازی ندارم بهشون.
من میخوام دوباره با استفاده از دستور جدید بیام و روی کار پترن بندازم. شما میتونید کریتیولی کرف کنید و بعد فلو کنید، هر جوری که راحته. جلی رو انتخاب میکنم، پترن حالت لوزی داره، سلکتش میکنم. پترن ها خیلی ریزن، اسکیل میکنیم، بزرگشون کنیم تا این اندازه خوبه. این جای کار میدونید واسه چی اینجوری میشه؟ من سیم کربمه، یعنی دیگه نمیتونستیم سیم کربمون رو حذف کنیم. سیم کرب حالا یا این بغل میافتاد یا بالا میافتاد، بالاخره مزاحم کار میشد. میتونیم مثلا بخشی از کار رو فیوژن نکنیم، پایین کار رو، ولی دیگه حالا چون توی تصویر بوده فیوژن میکنیم، ولی این سیم کرب هستش، این مشکل برامون به وجود میاد. به این صورت حالا روتیشن میتونیم بچرخونیمش. جوری میچرخونیمش که ببینیم کجا حالا برای این سیم کرو خوبه. آره ببینید الان اینجوری شده دیگه، سیم کرومونم اوکیه. خب اینتر رو میزنیم، اینا رو انتخابشون میکنیم، یا ریوالو میزنیم براش که ریوالو حالا تأثیری هم نداره توی جلی، و میام پایپ میزنم. دستور پایپ کپش روی راوند باشه، اوکیه. حدود 33 صدم پایپ میزنیم. به این صورت کارمون انجام شه. خب الان دیگه بعد میریم کار رو چک میکنیم، هر جا که اضافه بود رو ما پاک میکنیم، هر جا که نیاز نداشتیم اضافه بود گفتم حتما این قسمت پترنتون رو چک کنید. خب الان من این قسمت رو دارم و قسمت توری کارم هم که اصلا معلوم نمیشه، دیده نمیشه. باید چی کار کنم؟ کاری که باید انجام بدیم، بیاین از این فیس آبی رنگمون یه آفست بزنیم، یه آفست سرفیس بگیریم، حدود 35 صدم باشه، سالیدش یس باشه، بو سایدش هم یس باشه. اینتر رو بزنیم و ببینیم از کار بیرون زده. اگر بولیان دیفرنسش انجام نشد دوباره امتحان کنیم. بولیان دیفرنس از این قسمت به این بخش آبی رنگ. خب پاک میکنیم، میبینیم بله بولیان دیفرنس کار هم انجام شد و به این صورت این بنگل زیبا با قسمت داخلش هم که حالت فیوژن داره، به این صورت کار برای ما انجام شده و ما این بنگل زیبا رو داریم. به اندازه ها توجه کنید، حواستون باشه زیاد و کم نزنید، قسمت های فیوژن رو خیلی نازک نزنید. این قسمت رو سعی کنید لب به لب دیواره بشه. اگر دوست دارید باز هم بیاد بالاتر، باید پایپتون رو بیشتر بزنید. این هم از آموزش امروز. امیدوارم که این آموزش برای شما مفید باشه. تا آموزشات بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.